سلام علیکم. لدادم جنیش داریم یا اینجا اول خوبه؟ سلامتی. شکر فضل خدا. دم غنیده. یا راستی؟ شکر. چیپس میخوری با؟ چکار کنی؟ بفرمایید. بخور نوش. بخوریم. خیلی خوش بدیه. گردن من هر چی پول دارم از مینا میخرم. دو تا. میرو. بیا مادون ببیم سرایم. بیا مادون پیش ببوکو که به خیر خیشی خود شما بریم به میله. گردن من بعد خود شما میریم به میله دیخ شدیم. بلند من گفتم برو به تیار ما بگو خانی قراره کرده و ما دیگه خوب بگیریم که خودی شما بریم به میله. ببین هستم. بیا بسرعت بیا. ببین. ببین. سلام علیکم. خوبیم ببین جو بخیری سلامت. شکر الحمدلله زنده باشی. ببین جو خوبیم دیگه. شکر الحمدلله. چکار کنیم ببین. خوشمزه خاطری ببین دیگه. زنده باشی. ببین جو. میفهمی ما رو خبر کرده که بریم به میله. سبا بخیر. به میله بریم؟ ببین مادر من به شما سلام بگفتم. رد از سلام گفتم برو خوب بگو. که به خیر خوشی دیخ شدیم. شما خانواده رو داریم و برای خیلی خودی شما قراره کرده میریم به میله. خوب. حال وقت میله بابا. دیگه ببین خیلی گاگا و کمک خودمو هستیم. مدت ساعتی خوب میشه ببین. روز که خوب روزه. اما پول نیه ببین هم پول نخوریم دل جمع باشه. که مصرفی تو نداره. یکی هم شما هیچ چیور ندارین شما میمون مانه. ظرف و کاسه و خورکی همه به جمع مانه. مادر من گفتم قبل ببین تو اینا بیاین که بریم. ببین به خیر خوشی صبح صبحکی ساعت و 7 جا خودی شما حرکت میکنیم. خوبه. دیگه اختاره که بریم حداقل تا به جادات برسیم بشینیم اینجا نکنیم بشینیم برسیم چاش تا نونه بخوریم پس حرکت کنیم بیاییم. ای باری بگردیم. ما بخوردم بابا پس باشه و مادر قیب سدین هم بگم که کارا خود تیار که سبا میریم به میله. او خیلی شیخ داره. برو برس ما بگو که یک کوکی بیایی. سلام علیکم. ببین خوبه خودی شما برای یک میله یک تفریح خوبه. بخیر. تفریح بابا خیلی چیز خوبیه ببین. باشه که بخیر خوشی خودی شما به میله بریم ساعت ما تیر میشه. خوبه چشم. بابا آنه معروف خوبه که من کلوزی چی نگفتم بابا من با پشت بوم با تو کار دارم. شکر در موقع شما خوبی بخیر سلامتی. شکر الحمدلله زنده باشی. دیگه ببین خودی کلمی گپ بدی. میگو کوکو جو در پیش خود تیار کن که صبح بخیر خوشی ساعت 7 بجا خود مادر که جیری اینا میریم به میله میریم. اصلا به دیگه پای هیچ چی کار نداریم ما. هم میمون مانی. صبح بخیر میریم در پیش خود تیار کن. بگی دیگه زمزم بخور دیگه. ببین من میرم دیگه. میری؟ برو مادر خود سلام هم بگو بگی چیپس بخورم ببرم. بگی چیپس برم ببرم. خدا حافظ ببین جو. خوش آمدی. تو وقت ما کارا تیار کرده بخیر. خوب. میله هم خوب چیزی نیست. روشتنیه بابا. شما کلا اگه نیه داری به دل بشین که ما میله مصرف کنیم بازن خوبه ما خوارمه دل ما بسخ بفهمید که ما با عمر به میله نمیریم. گفته که باش که من میرم این برار خود پیار خود زن برار خود اینا رو هم بگم که برم. شما که به عمر به ما نمیگین که بریم به میله. گردن ما بند باشه مزده پنیر میده بیشتر پیاز همه پیازایی که ننیمه به طرف یک میندازه. سلام علیکم خاله جان اشترم خیریت جان جانه سلامت باشیم نصیر با قسمت امینه دیگه که من چسب بخوره.
در مونده اما این برای من میله چه کار کنید؟ بفرمایید نوش جان کنید تم پیازه چیکاری که گیلا اینا چیه؟ با سرخی اینا رو بستونه که با مله بریم اینا رو بخوریم یک کارتون سر تو شروع کردی بخوردن جلوتر از مله یکی بو اینه این آوردی شرط نکن همه بخوردی ها؟ بگه کنه خوردی نه بپر ما اگه با پایینه رو بستونه ما نگادشون تو جلوتر از ما میخوری با خب اینجا بریم 10-15 تا زن و مرد اینجا به من چی میرسه یک بری این قیامتیه این قیامت شده که من این بخورم این چیه دیگه هم هر چیزی مگه اول مزه تو بچشی یا تی که خبور دیگه خلاف کنه برو چی کارمانه خود چیه که برین دیگه چل به من لاف کنه میگی کلاف کنه ها بیا برو قدم کجا برم ببینه نمیری میله میرم نه اصلا میگه با خونه بشینه نرو تو کسی نمیبره اما من رخ ندارم این رختانم اینای دیگه لکه تو ساعت 12 رخت ایناه هر روز رختانم میتونه دیگه دی چکه گیلت چه کاره با چیپس میخوری؟ گشنه خب سیر میکنه آدم یک چیپسه خب کجا میبری؟ ها کجا میری؟ همین میرم پیچه که میگم شما هم به میله میرسه با ما که امروز صبح که جیر بیامدک با ما به سلام گفتک که مادر ما گفتم برو به ببرو خوب بگو که شما فامیلی میمون مانه که حتی دیگه پایه هم تیار نکنه تعارف کجا نالده بگو حتی پاکت بده بخور دونه یک دونه مرغ دونه میدی کی؟ از اینا؟ حال شما چی بار میکنین سبا؟ کی؟ شما به میله مشو چره؟ هستی آتاش خاله باشه گیلک سبا از اینا با 10 تا به تر میخورم با تم نمیدم 20 روپیه خریدم یک کارتان خریدم میفهم که 20 روپیه خریدم من میفهم که اینا به 20 روپیه حال تم میری یا نه؟ ما چرا میرین لکه ما لکه میریم نمیشه نه بابا تو که میگی یک کارتانه داریم بیونه و اینا به میله میخورم به خدا سبا بخورم یک دونه به تو نمیدم یک دونه اونجا از هزار هفت چیز میخوریم هر چیز میخوریم اینجا با مزده چه کاره گیلا؟ خیلی بخیری؟ جوار باشی سلامتی؟ خیلی جانجوره شکر الحمدلله اشتن تازه گل الحمدلله جانجوره از این مله که شما میریم خودیم نگم بگین همون چیز رو بیاریم همه چیز بیاریم شما از اینا هم تعارف نمیکنیم هم چیز بیاریم که نمیگه دیدید موتر میگی موتر فدای سر تو موتر چیه گیلا نه فدای سر من نه همه فدای سر همه فدای سر همه حال اینا چیه حس بخور نمیگی هم که بخورده کنه خب چیزاه والا میفهمی جورو مکه چی مزه میده بخوری خب سایه موتر هم میاد موتر بیاریم بفهمیدیم خوبه که سواشیم همه ما بشینی قرار که دیگه برین خود شما میله درست خب من میرم پس موتر میارم به امرو سوخ میرین دیگه آمادگی خوب بگیرم دیگه آمادگی بگیرم تایر خراب نباشه دیگه نباشه که خودشم آماده باشه که سوخ بره صحیح شد برین خدا حافظ تو گیلک جان مواظب خم بش خوبه چکی گوسفندام زودتر کلون نمیشن که بریم اینا رو بفروشیم بیرون و خدا تو را نمی پرستم لا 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 عباس نیلیلا گفت برو پیش برو عباس خب انا بگو که سکو انا چیز کنه
پولا چیز کنم پولا بده پولا چی؟ کی؟ پولا چی بودن؟ کی میگن پول بده؟ نولولا من رای که گفتک برو به سراخ و پولا سکو یا به پیش عباس برارتونه یا به پیش مدرتونه خب نه گفتک پولا به پیش عباسه انا چیز کنه پول بده اندی ویلی واسطی میله؟ آه ادگران جمع کردن؟ به خیالم که همیتی که نولولا گفتک که انا کوکم خود زنه بچی خو اینا همه اینا بیا مفته بخوره چره؟ بچه ما خانواده ما نه خود خانواده نولولا یعنی اونا پول ندن؟ اینا ندن که جمع میمون به جمع میمون که بعد همشون بگیم بعد وقت یا بعد خواهم کسی که با میله بره جمع میمون گفته میشه کاکا با میله میری حقا دولی خوب بده چی میزی میسترندگی تا نمیچه که تو نده این نده پس کی بده پولاد؟ مچون چی میتونم من خودگاه پول نمیدون صبر کو اونا پول ندن ما پول بدین چرا؟ که کجا بیاردین؟ نمیشه با نمیرن دیونه نه مگم پول بدین با تو حال خدا با کل گنده خوبا میگی نره ما از کجا بیاردین که پول بدین؟ اونا پول نمیدن ما پول بدین بابا جان نه گفت که پیش تو باشه بپرس من نورلا سکم چی میگه نیلیلا زنگ میزنی بله بچه ما جان خوبیم بخیر سلامتین بکر فضل خدا زنده باشین سلامت باشین میگم ببخشین همین گیلک بیامده پیش ها بفهمیدین هنه میگه که پول بدین ای چی بیامده میگه میله به جمع مان شمانه هنه نورلا بگفته که پول بده خود بچه ما جان چرا نورلا از رمضان نمیستانه کل فندوقی او میگه میمونه نمیرم گیلک بیان بگفته میگفته که رمضان اینا پول نمیدن میمون مانه خب میلم با میمونی میشه او اگه مساش پیار دستا خود نمیشیره او پول میده که بری به میله مامو جلال نمیشناسی پول میسودن بیتر بیدک حالا چنده بودم من اخزر پول ما این چه کار چند میگی 2000 خلینیه بچه همه نه دیگه چیه شکم مامال 1,500 میشه خوبه صحیحه اون تو از اون هم میسونیم بیتر بود دیگه اندیوریه دیگه میرن 100 من تیش دقیقا کم پول اون خورکو بده دیگه او نمیده بابا او پول مولا ماچت نمیده خوبه گفتم باشه به شما بگم خوبه و خدا پول مولا ماچت اعمال عفو مغرد داره یاری که آدم هم مفخوری بود همیت معتادن که همیت یک میله چیزی بچه کم تا خود خور جادن ما مفخورم نه آها کاکا خور میگم من کاکا خور میگم بعد لگه پول بیا ازم مفخوری صبر کو چی پول بده تو از کم پوله تو سی که تو خیلی پول 2000 ما اوش کنی پوله تو مقبول به کسی قبول بده بده دست نورلا بده که گمو بربر نکنی برو جمع باش اگه چی گفت عباس چی گفت بگوید چی گفت که چرا رمضان میگن گفتن کاکا پول نمیده عباس میگن گفته کاکامو رمضان اینا قناق بخوره نه گیته که به خودت رو سلط نکن تو ایش چاده همی تو خوبه فقر تو به کجایه به کیسی می گیته نگی یک دمه برو چی نگو برو اگه گفت با چی نگو بگوید چی نگو تک پول داد بیامدم فوق و کاسه که یک گرمی بفهمیدی؟ بگم چیزا بس یک دمه چیزی کم نباشه خوبه؟ خوبه برو سگو که اونیه همی درخت ها پاک خوش شده امسال وای بیار پیشین قچیر بیارم امینا رو به خیر خوشی نارم قچی کنم چه کار که دیگیلا؟ دشت به دشت شیر مدی آرابا والا و در به غمری آفرین غمری آمدم عباس که چی نگو؟ عباس میگه چرا از خسور شما نمیستانی گیلا ما یک چیزی برای تو بگم اگه ما با خسور خوب بگم
تو پول بدی آیا او به میله میره؟ تو به مقدار وقت بدیدی که به میله بره. بابا عباس بگفتم تو عباس او مولا مچیت مال قرض داره. خیر بینی عالمان بم خاطر همون که میگه آدم موی سفید خودی ما حرکت کنه بره به مو خاطر ما گفتیم چیزی نده. خیر ما از خود خمیدیم فهمی نداره بازو کو بیگونه نیه دیگه. قرار میریم هم ساعت ما و شما تیر میشه هم تفریح میشه. آخ دیگه آوردیم دیگه تا کی به تمیز زمینا میریم خودش ما به اون اطراف و به اون کوه میریم. ها دیگه به شوربت میگم فقط میریم به اون قلعه شوربت از اونجا حرکت میکنیم خودش ما میریم هم سر کوه میریم. بفهمیدی؟ به خاطر شما میریم که ساعت ما هم تیر شه. خدا دیگه دل ما بیا از چوکه. ها دیگه. خب کجا میری تو؟ نه هیچی به صلاح خدا. برو دیگه برو من همین درختار سعی کنم برو مگه بشه قچیر بیارم بعض از اینا خوش شده. تو وقت به جا بیاییم. کارا شما مگر هم آماده باشه دیگه. من سودار من امروز میخرم تیار میکنم. دیگه کارا شما آماده باشه. ایتن نشه که با دم سرا بیام 6 ساعت دیر ما استاد چون شما هر کدوم خوابی دارشیم. تو وقت مگر بدارشین که بیایم بریم. نه برو دیگه برو بخیر ما تو وقت میام. گپای میزنی تو که چی بگم خسار ما پول میده. به خاطر پول با از خسرا خوب دار نمیشه اگه گپ پول بزنی. باش همه گیر پاش میدین شما هرچی بخوام میندازم نمیکنیم پاش میدین. بله سلام ماما. شما ماما منی؟ کینیم شما لالا؟ موتر ماما چپه شده؟ به کدو قسمت بده لالا. به ترا کروخ نرمنواری چیزی کنه شدم. با بیلا دست پان همه غلور شده. خب باشه خداحافظ. چی میگی؟ موتر ماما چپه شده. موتر ماما؟ با کجا میره؟ نفر زنگ زده گوشی ماما گفت که موتر چپه شده. با کجا؟ به ترا کروخ. به ترا کروخ؟ چپه شده موتر اینو. بیلا زنگ زده گفت که همه دست پای همه غلور شده. بگی تسس به تو جمع که بری. بریم نه با تو خیلی مهم بری تس بری. بدو آخه جو دیگه من بات بکنم که برم به میله ما تیریم به میله خوب شد نام مردیم
تو سعی کتو به ما کی گفته بود که با میله برو؟ ما میله ماستیم چه کار؟ تو سعی کتو گلک اینا کجا شده؟ من نمیکنم من خود بیشی سرچرخواه همیت چی نمیکنم سر مخلی درد میکنم حالا یا آخه جبو مردم آخه با مردم نه جوبه من کی گفتی برو چرا من گفتم نمیرم ما چون نانه ما و شامه بیا اوله نانه ما و شامه من کمونه آخه آخه جو داره که موتر ملاق زد نفهمیدم چه کار شد آخه آخه دیگه من بسته که به میله برم میله موترار میدونم من بگم ندون موترت شلوغ ندون چرا میدونی بدون دیگه نه با کجا رفتم اینا هم سه شفاخونه رو هم بگشتیم این چینا نه گوشی اینا خاموشه درس را بپرسید سر کنیم بیلا این چی حاله؟ خیره در بسته کشم من تا شفاخونه بسته بگشتین گوشی شما رو خاموشه با شفاخانه نبودیم ما به کلینیک شخصی رفته بودیم خورده هر کردیم با بیلا نبودیم کجا دگرا؟ پا شکسته دگرا کجا یا؟ کمر شکسته به خونه یا بیایم تو بریم به خونه مامو جو عزیز دل به نگفتم نریم دیگه چه کار میکنم بچه خیلی باعث شدن گفتن که برای امروز بکن ساعت ما تیر شی راننده شما کی بود؟ این نیرالله بود هرچی میگم وایسه تره برندگان فشار میدادم چرا میش نمیکردین؟ برو در نصیب می بود دیگه ما که به دست ما نبود نصیب می تو بود که می تو بشه دیگه چی خوبه که کشته چیزی نشدیم بازم جای شکره ما ماستم کشته شم نشدم بیلا آخه نصیب می تو بوده بازم خدا خیر گذاشته شکر دارم الحمدلله خود شما تیار هستی اصلا دیشب ضربه نخوردین که اصلا دیشب مادر بیلا گفتم ما هم خود ماما میریم شام جو ما نرفتیم گفتی نمایه دیگه ما اول ازول ما ازول شما بتر همه مشکل رو بیا که دست ما قوت نداره برو ورده بیامه نمیزارم بمیدم نورالله خیلی بیدیم دانه که زندگی میکرد مثلا 4 روز درد سر ما مستم بگم که درد سر باز هیچی نگفتم گفتم والا اگه بگم اینا میگم با خاطر موتر یعنی آسته آخه سرمه برهان بیچاره که باز زمستون نبودی ابو کمپال شما مدبن ولی پایینو و از اینا وقتی اصلا خو میگذارم حال خرابه من بیشی سرچرخواه بگیرین کمپل بندازیم برو بیا من در برفتم خوش بکنم با ما بتا امیت
من ولی من همون لافت و من ولی از این الفاظ اینو کاش که بایی با یاره بشینیم این لازم ما بشینیم این دست نمیدونیم آخه تا Bilal, tu sigara. Tu sigara. هیچی باش که در واقع میتونی خود تو. بشین باش که بالا فاگیلا که بپوشم خانه یکی بدتره. یاره بشینیم سریع امی دست خاطر دست تو یاد دور لاتیاره پس. دست کیو یخ هارو کنیم اونو کلیس خونبه کندی. دست خود نگو اومد ناقی تو گیل لگ مغزا سرما بیدی که دیگه زقیق نکش همه تکلیف داره سرما. سرم خیلی درد میکنه شفاخانه کلون بسته بگشتیم گوشی شما خموش همه اما دست نمی خسور منه ما با مولات خود خمی رفتم گفتم تستر برای کنه وقت شده ما هم که تیز رفتم نفهمیدم که دیگه چیکار شد آخه بابا جان آقا کل خودتو کار میگیریم بگم خب دیگه چیکار کنیم آدم موی سفیده شما بینا رحمانه بیچاره کنیم ما با گفتم که میتونم میریم خود شما نه تیز برای که دل شده تیز برای که دل شده دیگه نشده سلام علیکم بینندای عزیز کچکلا برا شادکلایم سوژی امرو ما در رابطه به می برادرایی که قرض خیلی بی اندازه خوش دارم باور کنیم به نیت نیه که تا دیگه سال همین 5 روپیه یک لگ یا 10 لگ باشه قرض بچین لالا ببخشید برادر من با فهمیدیم بینندای عزیز این گوش میکشاله انا با 5 سال نیت اینه که همون قرض خود بدم براجو اول که خود معرفی کنیم بسم الله الرحمن الرحیم دینو برار جینو دینو برار جینو بعضا برادرها سوژی امرو ما در رابطه به می قرضه خب قرض بعضا خوش دارم به نیت اونم نیه که به 5 سال و 10 سال یادر بکنم قرض خود بدم آیا کار خوبی میکنم قرض چیز خوبیه یا کار بدیه برادر من قرض اوله که کار خوبی نیه دومی که قرض بزی به خاطر از این خوبه که قرض بوستونی دیگه ندی اگه تا قرض باشه خیلی بیتره یعنی قرض بوستونی اگه پول بدی کار گندیه آفرین او تو با قرض به درد نمیخوره خب قرض میته به درد نخوره که پول از نفر بستونی اصلا دیگه نه به درس رو تو بیا نه تو به ترا ببین که چرا پولا رو نمیدی از تو پول مایم نیم تو به درس رای بری نه ما به درس رای برم قرض او تو خوبه بله برارم او تو خوبه پس اگه قرض مردم بدادی کار خوبی نیه او تو با درد نمیخوره دیگه قرض میته خوبه او تو به درد نمیخوره که سال 12 جلو تو بگیره به درس رو تو بیا درس رو تو بکنه پولا بده راست میگیم تشکر شما کورتی شمال سیاهه بله شما ایت وقت شده باشه خودی کورتی سرخه خو کلاکش هم به تا سر شما انداخته باشه قرض کرده باشیم مثلا داده باشیم پولار به مصطفی بله برام خیلی شده مصطفی کاکا شما نه مصطفی برار منه خب پولار به زوی بداده باشیم دیگه اصلا دیگه یاد نکردم پولار به قرض استونی با برار خدا دیم بله مفته بله یعنی تو ایر میگن قرض بفهمیدی انا نظر شما من از شما پول قرض میکنم دیگه شما نگین هردن که پولام رو بده پولام چه کار شد فلان شد واقعا آدم فهمیدی و شیاره بله برای من دیگه امر خدمت به شما به خدمت هیچی برارم هیچی ما خودم غرق شدم که تو آدم پولار بستوندی هم مردم بدادی به برار خو چیکار کنیم برار دیگه هیچی برو برارم خیر بنی تشکر باشه بینندای عزیز اولالایی که شما شنیدیم بدیدین که به کل قرض هم هر چی فکر کنیم باور کنیم از سکیلا خوش که اون دام بیشتر خوشتش در کنار یک برادر این که اینام خور اله میگم برادر جو خور بگیم چی بگم که شما کینیم خور بگیم اسم خور بگم نه مر بگیم جمع برار شنبه جمع برار شنبه بله سوژی امرو ما در رابطه به می کسایی که قرض مستونم هی که خوش دارم باور کنیم از یک خونه 6 تا قرض بیشتر خوش دارم آیا کسی که پول قرض میکنه به دل نیه که پول بده قرض خود بده کار خوبی میکنه یا کار گنده همین قرض خودی کار خوبیه
برا را خور بگردم. اگر تو حال قرض نکردی، قرض دیشتی، کاروبار تو جور بود. ایر ما باتون قرض خوب چیزیه. قرض چیزی هست که آدم بالا میبره با آسمان. میفهمی یا نه؟ قرض به شرط بستونی که نه اگر امروز صبح بستونی نمازگار مرتکه بیای برادی. لاقل 5-6 سال که تربر بگیره. خودم حیات مرتکه هم میره رد کار خوب. کاروبار هم جور میشه. به پول قرض. ها دیگه. اگه تا نشه که امروز صبح به تو مرتکه پول بده نمازگار دم سرات تک تک کنه که پول امر بده. از ما هر قرض باز چیزی باشه که یک لاکی باشه دیگه، نه 10,000 2000 5000 1 لاک که نیم لاک لاقل باشه که بری با خود معامله برای نزدیک لاقل تو رو بالا کنه باز مون دیگه. این نه باشه که بدون وقت بهم زمین تابرده بشی. خلاص شد. خلاص شد. دیگه کو چیزی نمیپرسی؟ نه برو. خدا حافظ. بیننده های عزیز، آن 4 کلاه. یک نفر دیگه هم بمونده. گوش کشیم سعی کنیم بلکه امو بگه کار خوبی نیه. همراه ما باشیم. بیننده های عزیز سلام علیکم، منده نباشیم. شاید درسته که آدم خودتر است از مدوشوی، اما شاید قرض و طلب بفهمه. لالا جان اگه خور بگیم کنیم دلدار برار دلبر. دلدار برار دلبر. بله بفرمایید. سوژه امرو ما در رابطه به می کسایی که قرض خوش دارم همینه. آیا برار من به نظر شما پول قرض چیز خوبیه؟ خود قرض خوبه یا بده؟ برار من چی بگم؟ خود قرض خوبه. قرض که به کسی میدی به شرط قدر بفهمه بگه خیر بینمی بابا فلان اموق در پولی که ماستم بابا به قرض بداد باش کمی پول که عدیر بدم گندن مبن امی بچه خوشور بری خوشومه قراری کرده بیا مادت ما 16,000 روپیه به قرضشون. شاید برار بالای 5 سال 6 سال 7 سال بشه که ما عدی امی پولار مایون گردن مبن هر وقت که این نمیبینم به یک رقمی امیت زبون نرمه چربی نداره کم 2 کلمه بگه سر تو شیره میماله یاد میگه اگه من اسم همون پولار ببرم برارم همون پولا کامر بده یعنی چند وقت شده ولی تو سبق خجالت میکشم. او هم که اصلا نمیگی که من برای ازی پول دادم، اصلا به بوی خونه میاره که بابا همی به من موقع در پول بداده خیر بینه باشه پولا خواهدی برو گردن مبن لالا خوب. من به هر کی به هر انسانی که گپ شما که معلوم میشه اگه شما دیگه پدر داشته باشین شاید به کسی به قرض ندین، یعنی به نور دیدی خود دیگه پیار داشته باشم خوب به نور دیدی خود یک دهی به قرض نمیدم به هر کی که به قرض ندادم هیچی به هیچی گردن من اگه بگه خیر بینی. خود شما به قرض بدین مزال تا به جامعه دیگه میگم خیر بینی. ایت گردن من خوب برو یک روپیگی یک برای یک سوالی از شما میکنم، شما چقدر گردن داریم که 3 دفعه 4 دفعه گردن خود بند کردین؟ دیگه معلوم نیه لالا من خود من نمیفهم عقل کمال ویدیو ضربان ندارم. بیننده های عزیز پس قرض که میستونیم پولا مردم بدیم که میبینیم به پیش هر کس میرم اصلا نتیجه خوب پول هم که میده خیلی به دل درد داره که بابا همین پول من نمیدم پول بستون و عجمی حالی که میدون چرا به دل ما درد داشته باشه گردن من بعد پول خوب میگی پول من بدی و دل درد داره که بوده چی بگم لالا از کجا بگم؟ همین جی لالا سه کنیم ایتا کنیم بگیم شما تا به هفته بعد به خدای کریم میسپریم. لالا مجری چونی من بگم تو پول میگی بیننده های عزیز شما به هفته بعد شما به الله پاک نازنین میسپریم. خدا نگهدار شما، زنده باد باندگی لک. حامی این برنامه ما اول امراض را تشخیص و سپس به معالجه آن می‌پردازیم. افغان مکس، دقت برای صحت. حامی این برنامه مانا، شرکت صنایع غذایی برادران مهمند، محصولی را با نام تجاری چپس مانا توسط مجهزترین ماشینالات روز دنیا در طعم‌های مختلف لیمویی، فلفلی، سرکه‌ای مناسب با ذائقه شما با فرمولاسیون اروپا در محیطی کاملا بهداشتی تولید و در دسترس شما هموطنان عزیز قرار می‌دهد. تولید وطن، افتخار وطن.
مانا طعمی ماندگار.